صدای پیرزنی حراق و بددهن از پشت پنجره شنیده می شود. پاتریک، تو به درد نخورترین آشغالی هستی که تو به حال دیدم. قصم این است زال را به مرگش بگریانم. 80 عرش قد افراسیاب رو گرده اسب کوچه دادم. سلام، سارا پارسا هستم، مسئول گروه تئاتر آنلاین. حدود 13 سال هست که از ایران خارج شدم و در حال حاضر 2 ساله که ساکن سوئد هستم. سلام، خیلی خوش اومدیم به اسکندی. اولین سوالی که میخواستم ازتون بپرسم، چی شد شما این فکر تئاتر آنلاین به سرتون زد؟ تقریبا در همون دوره ابتدایی دوران کرونا بود که یکی از دوستان من به نام هادی با همدیگه صحبت میکردیم و این ایده به ذهنمون رسید که چون ایشون هم کار تئاتر میکنن، این ایده به ذهنمون رسید که خب چرا ما یک گروه تئاتر آنلاین تشکیل ندیم و آنلاین کار تئاتر نکنیم. با توجه به اینکه حالا من شرکتی که خودم در سوئد مشغول به کار هستم، کار دیجیتالیزیشن و اتوماسیون انجام میدم، خب خیلی آشناتر به این تولز و تکنولوژی بودم و اومدیم یک فضا و یک بستر آنلاین رو تشکیل دادیم برای اینکه دوستان بتونن از اون فرصتی که در خونه هستن نهایت استفاده رو بکنن و ما این گروه تئاتر آنلاین این رو تشکیل دادیم و خیلی جالب بود که حدود 1 ماه از تشکیل این گروه نگذشته بود که عضو شدن بچه‌ها از سراسر دنیا و تقریبا از 11 کشور مختلف، علاقمندان به هنر تئاتر و دوستدارانی که دستی در این زمینه داشتن به هر نحوی، خیلی از بچه‌ها توی رادیو تلویزیون ایران مشغول به کار هستن، دوستان دیگه در خارج از کشور هستن که سالها کار تئاتر کردن، به گروه ما پیوستن و ما این مجموعه رو تشکیل دادیم. بله، حتما الان کسایی که دارن این برنامه رو میبینن یه سوال واسه شون پیش میاد که ما الان خب چطوری میتونیم این نمایشا رو ببینیم؟ دوستانی که دوست دارن تئاترای آنلاین رو تماشا کنن میتونن به آدرس تلگرام ما که آنلاین تئاتر هست رجوع کنن و ما لینکی رو در اونجا در اختیارشون قرار میدیم که در ساعت و تاریخ مشخص شده، فقط کافیه روی لینک کلیک کنن. طریقه نصب اپلیکیشن رو هم در اینستاگراممون توضیح دادیم که آدرس اینستاگرام هم همون آنلاین تئاتر هست و میتونن ما رو اونجا پیدا کنن و اپلیکیشن رو نصب کنن و جوینش بشن. بله، بعد این اپلیکیشنی که گفتین اسمش چی بود؟ جیتسی میت. بعد راحت میتونن اینا هم توی iOS استفاده کنن هم توی اندروید. بله، ما دقیقاً زمانی که میخواستیم این اپلیکیشن رو انتخاب کنیم خیلی دقت کردیم که اپلیکیشنی باشه که بچه‌های توی ایران هم با مشکل مواجه نشن. همینطور که گفتین این بچه‌ها از سراسر دنیا عضو شدن و میخوام بدونم که تعداد اینا چند نفر هستش؟ گروه همون شامل 200 نفر هست. البته بیشتر ما دوست داریم که اعضای فعال داشته باشیم. حالا تعداد اعضای گروه بره بالا خوب هست، ولی دوست داریم بیشتر بچه‌ها فعال باشن تا اینکه فقط عضو باشن در گروه. بعد این هزینه گروه رو از کجا شما تامین میکنید؟ گروه ما کاملا رایگان هست. حتی کلاس های ما میذاریم مربوط به بازیگری، مربوط به فنون مختلفی که حالا به نوعی مربوط به بازیگری هست، مثل فن بیان، حرکات بدن، اینا همه اساتید لطف میکنن از سر تا سر دنیا و کلاس ها رو رایگان تشکیل میدن. ما هم رایگان در دسترس عموم هست. بعد کلاس ها به صورت آنلاین هست؟ همه به صورت آنلاین، در یک فضای مجازی همه جمع میشن و کلاس آنلاین تشکیل میدن. یه موضوعی من فقط متوجه نشدم، اون این بودش که شما گفتید اینا از کشورهای مختلف هستن، بعد چطوری میشه اینا چجوری با هم دیگه تئاتر رو صحنه اجرا میکنن؟ مثلا شکلش چجوری میشه؟ بله، دقیقا قسمت جالب ماجرا همینجاست که ما هیچ وقت فکر نمی کردیم که این امکان وجود داشته باشه که بتونیم بازیگرها رو از جاهای مختلف جمع کنیم و اینا در آن واحد بتونن تئاتر رو اجرا کنن. صحنه به چه شکل هستش؟ یا مثلا دکوری وجود داره؟ نور عوض میشه؟ به چه شکلی انجام میشه؟ بله، دقیقا ما سعی کردیم که اجرای آنلاین رو خیلی نزدیک به اجرای صحنه داشته باشیم، یعنی صرفا یک نمایشنامه خوانی یا نمایشنامه رادیویی نباشه. برای همین این خلاقیت بچهای گروه هست که کارگردان یا خود بچهای بازیگر میان صرفا بعضی جاها از تغییر نور استفاده میکنن، از وسایل، یعنی خودشون این کارو دارن انجام میدن. بله، همون یعنی یه نفر داره از خودش داره فیلم میگیره اجرا میکنه یا به صورت زنده داره اجرا میشه،
بعد خودش هم با یه دست دیگه‌اش مثلا داره اینجوری؟ خیلی وقتا با یه دست دیگه‌شون هست که وسایل صحنه رو حتی مثلا لیوان جابجا میکنن، در حال آب خوردن هستن. این باید خیلی دیدنش جالب باشه. بعد چطوری؟ شما الان فیلمی آماده دارین واسه ما که الان من بذارم ببینن؟ بله بله حتما میتونین یک تیکه هایی از برنامه هامون رو برای دوستان بذارین که ببینن چجوری بچه ها خلاقیت به خرج دادن. بله. بعض موقع ها حتی یک جعبه کوچولو درست کردم و داخل اون جعبه خیلی رفتن. خیلی الان هستش این فیلم با خودتون آوردین؟ بله بله. خب پس بریم این فیلم رو ببینیم و برگرد. اون گیم زده شده. چن زده؟ منظورتون رو نمیفهمم. بله دکتر، البته مطمئن نیستیم اما چی؟ چرا فرقی نمیگی دوست من؟ آخه خیلی علاقه من بودن که از طریق احضار ارواح. آره بله ارواح میخواستم از آیندهمون باخبر بشیم. از آیندهتون؟ من که از اول موضع خودم رو مشخص کرده بودم، برای تجارت به اینجا اومدم، نه برای فال بینی آینده بینی. چقدر جالب بود. بعد این جعبه رو خودش سیاه رنگ کرده بود؟ نه، یه تیکه های پلاستیکی طوری که حالت پلاتو درست بشه و عایق صدا باشه. بله. این سیاه ها رو، پلاستیک های سیاه رو خودش کار کرده بود. خب خیلی با این خلاقیت بچه هاست که از چه سبکی استفاده کنن، از چه تکنیکی استفاده کنن که بتونن خیلی این اجرای آنلاین رو به اجرای صحنه نزدیک کنن و بیننده ها همون حس و حال صحنه رو از این اجراها داشته باشن. مرسی، ممنونم که وقتتون رو به ما دادین. اگه برای کلام آخر هر حرفی دارین میتونین به این دوربین بزنین. ممنونم از این فرصتی که در اختیار من قرار دادین. خوشحال میشم همه دوستانی که به نوعی علاقمند به تئاتر هستن، لازم نیست که خیلی حرفه‌ای توی این کار فعال باشن، ولی میتونن به گروه ما جوین بشن و به صورت آماتور، به صورت حرفه‌ای کار تئاتر رو انجام بدن و در حقیقت یک فضایی باشه براشون که بتونن کار تئاتر رو بیشتر یاد بگیرن. ممنونم ازتون. مرسی، ممنون از شما. اگه از این سری برنامه خوشتون میاد حتما ما رو سابسکرایب بکنین. خدا نگهدار.